تو این ویدیو قراره با یک تیر دو نشون بزنیم. هم قراره 0 تا 100 بافت آفریقایی رو به طور حرفه‌ای و تخصصی یاد بگیریم. یکی از روش‌های تکنیک قفل دست رو توی این ویدیو بهتون آموزش میدم و اینکه چطوری یک بافت آفریقایی تمیز و مرتب داشته باشید. و همینطور قراره به طور تخصصی و گام به گام 0 تا 100 یه بافت اتوبانی خیلی حرفه‌ای و تمیز رو یاد بگیریم. خب همونطوری که بهتون گفتم قراره توی این ویدیو بافت اتوبانی رو یاد بگیریم که خب برای زدن این بافت شما باید بافت آفریقایی رو به صورت حرفه‌ای و تخصصی بلد باشید. پس اگر تا انتهای ویدیو همراه من باشی بافت آفریقایی رو به صورت تخصصی یاد میگیری. همینطور نکاتی که برای بافت اتوبانی باید بدونی رو کامل توی این ویدیو بهت توضیح میدم. اگر میخوای تقسیم بندی این بافت جذاب رو به طور 0 تا 100 و گام به گام به صورت حرفه‌ای و راحت‌ترین شکل ممکنش یاد بگیری، حتما به این ویدیویی که لینکش رو اینجا گذاشتم سر بزن، چون توی اون ویدیو به صورت کاملا حرفه‌ای و تخصصی تقسیم بندی این بافت رو آموزش دادیم. خب همونطوری که بهتون گفتم من توی ویدیوی قبل به طور کامل تقسیم بندی بافت اتوبانی رو آموزش دادم و تصمیم گرفتم توی این ویدیو روش بافت این بافت جذاب رو هم با هم دیگه یاد بگیریم. خب من شروع می‌کنم به زدن این بافت. اما از کجا باید شروع کنم؟ یعنی از لاین‌های بالای سر یا از لاین‌های کنار گوش؟ ببینید دخترها خیلی فرق چندانی نداره. اگر از تقسیم بندی خودتون مطمئن هستید از جایی شروع کنید که باهاش راحت ترید و به نوعی مسلط تر هستید روی بافت و میتونید اون بافت رو شروع بکنید. اما یه پیشنهاد میخوام بهتون بدم. ببینید الان من دارم طرف دوم رو میزنم. خب زمانی که میخواستم طرف اول بافتم رو بزنم اومدم از کنار گوش شروع کردم به زدن بافت و اومدم به سمت بالا. چرا این کار کردم؟ چون من خودم احساس میکردم یک مقدار فرق سرم نیاز به اصلاح داره. خب و یه مقدار کجه. به خاطر همین اومدم از کنار گوش شروع کردم و زمانی که به لایه آخر رسیدم با طرف مقابل فرق رو یک مقدار صاف کردم از جلوی آینه. چون همونطوری که دیدین من توی ویدیوی قبل جلوی آینه فرق رو صاف نکردم و همینجوری جلوی دوربین فرق رو صاف کردم. پس بعدن که جلوی آینه دیدم یه مقدار کج بود و تصمیم گرفتم اینجوری فرقم رو صاف کنم. اما برای شما فرقی نمیکنه چون دارید کل مراحل رو جلوی آینه انجام میدید. خب حالا میریم برای زدن این بافت. ببینید من لایه اولمو جدا میکنم. هنوز هیچ گونه مواد گذاری دخترها روی این مو انجام نشده. اما حالا میخوایم ببینیم باید برای مواد گذاریش چی کار کنید. ببینید من قبلا بهتون گفتم که برای 99% از موها شما میتونید از ژل واکس استفاده کنید. حالا من چون دارم روی این سرمانکن میزنم نمیام ژل واکس رو روی کل این مو بزنم. شما باید برای مشتری این کار انجام بدید. یعنی شما روی تمام خطوط تقسیمتون و همینطور لایه‌های داخلی موی مشتری باید به صورت کامل مواد گذاری بکنید. اما من چون دارم این بافت رو روی سرمانکن میزنم دیگه لایه‌های داخلی مو رو مواد نمیزنم، فقط روی خط تقسیمم یک مقدار مواد گذاری میکنم و این خطوط تقسیم رو مرتب میکنم. ببینید این بار من دارم از ژل واکس ردوان استفاده میکنم. حالا شما میتونید از هر ژل واکس دیگه‌ای که باهاش راحتید استفاده کنید. ببینید یک مقدار از ژل واکس رو برمی‌دارم. حتما در ژل واکستون رو ببندید و اجازه ندید که در ژل واکس باز بمونه. خب من این مواد رو میزنم پشت دست مخالفم و آروم رو میمالم پشت دستم و یک مقدار روی انگشتم نگه میدارم برای موها. خب میام روی خط تقسیمم رو یک مقدار هم به سمت بالا و هم به سمت پایین مواد گذاری میکنم. خب کامل من تا پشت سر دارم این کار رو انجام میدم دخترا. حتما حداقل تا 4-5 سانت بالا بیایید. حالا من کامل نکات مواد گذاری و اصول مواد گذاری رو توی یک ویدیو بهتون توضیح دادم. لینکش رو اینجا باز براتون میذارم بچه‌ها. باز اگر که مواد گذاری رو بلد نیستین حتما به اون ویدیو سر بزنید. اونجا من کامل یک سر رو مواد گذاری کردم و نحوه مواد گذاری رو کامل توضیح دادم. اینکه چقدر باید مواد بزنید
تا کجای مو باید مواد گذاری انجام بشه و تمام نکاتی که ممکنه سوال شما باشه برای مواد گذاری. خب ببینید حالا من یک مقدارم از این سمت، یعنی سمت فرقم، مواد گذاری میکنم. حالا با یه شونه دندون ریز شروع میکنم به شونه کردن این موها و پخش کردن موادم روی مو. ببینید کامل پخشش میکنم. هر جا که احساس کردید یک مقدار درصد موادی که زدید زیاده، میتونید از چی استفاده کنید؟ اسپری آب و آب بهش اسپری کنید. خب حالا این طرف رو هم به سمت پایین شونه کشی میکنم کامل. ببینید خب حالا که یه مقدار من به موها مواد زدم، میام خط تقسیمم رو چک میکنم ببینم آیا خط تقسیم من کامل مرتب هست، صاف هست و سعی میکنم تار به تار موها رو سر جای خودش قرار بدم که کارم کاملا تمیز بشه و شروع به چک کردن خط تقسیمم میکنم. هر جا که احساس کردم موها سر جاش نیست، با شونه موها رو به سمت جای خودش هدایت میکنم. میبینید؟ کامل خطم مرتب میشه. اگر یادتون باشه ببینید پشت سر دخترها، من توی ویدیو قبل بهتون گفتم شما زمانی که میخواین این حالا خطی که گوش تا گوش جدا کرده بودید و این قسمت پشت سر که یه لایه نازک جدا کرده بودید، گفتم اینجا رو شما زمانی که این خطا به هم وصل میشه ممکنه توی اون تقاطع‌ها شما یه شکستگی هایی داشته باشید که خب الان بهترین فرصته برای اینکه اون شکستگی ها رو برطرف کنید. میبینید کامل تار به تار موها رو من جا به جا میکنم. حالا تا جایی که دارم میبینم سعی میکنم مرتبش کنم. اگر شما میخواید کل لایه هاتون رو مواد گذاری کنید و بعد حالا با کش 40 گیس ببندین، میتونید این کار رو انجام بدین. اگر نه میتونید همین الان کل موهای این سمت رو خب گیره بزنید یا با کش ببندین. الان من یکی از موهام ببینید یکی از تقسیماتم گیره داره، یکیش آزاده. حالا میتونم بیام اینجا این دوتا دسته رو با حالا یه گیره نگه دارم. میتونم اگر موهای مشتریم یه مقدار خورده و ممکنه توی بافتم بیاد و اذیتم کنه از کش استفاده کنم. بعد از اینکه کامل مواد گذاری کردید، موها رو باید در جهت خواب بافتتون شونه بکشید. یعنی من الان چون بافتم به سمت عقب هست، میام و موهام رو به سمت عقب کامل شونه میکشم، حتی لایه های توی مو رو. من الان داخل مو رو مواد نزدم و اگر احساس کنم که داره اذیتم میکنه یه کوچولو آب اسپری میکنم، اما شما لایه های داخلی مو رو هم حتما مواد گذاری کنید. خب ببینید دخترها، زمانی که شما دارید از جلوی سر کار بافتتون رو شروع میکنید، بهترین پوزیشنی که مشتری میتونه داشته باشه اینه که مشتریتون رو روی یک صندلی اصلاح یا یک صندلی که حالت خوابیده داشته باشه بخوابونیدش، یا حالا بعضی صندلی ها هست که حالت نشسته است، فقط یه جوریه که گردن مشتری خم میشه. در هر صورت مشتری باید یک مقدار خوابیده باشه و شما تسلط داشته باشید از بالا روی سرش. الان من سرمانکرم آوردم سرشو کامل به سمت عقب که تسلط داشته باشم روی قسمت جلوی سرش و ببینم چجوری دارم بافتم و انجام میدم. حالا میریم برای بافت. ببینید من یک لایه نازک از جلوی سر مشتریم جدا میکنم. ببینید حالا نازک بودن این لایه به چه چیزی بستگی داره؟ به پهنای بافتتون. ببینید دخترها، هر چقدر شما پهنای بافتتون بیشتره، مجازید این لایه رو یک مقدار ضخیم‌تر بردارید و آزادتر کارتون رو شروع کنید. اگر شما دارین بیبی لاین میزنید و لاین های خیلی ظریف کار میکنید، اصلا مجاز نیستید که پهنای لایه انقدر زیاد باشه. ما تا جای اون موقع لایه رو نازکش میکنیم که حتی گاهی وقتا با 3 تا تار مو بافتمون رو شروع میکنیم، یعنی با این ضخامت کارمون رو شروع میکنیم. پس خیلی به این نکته دقت کنید که این ضخامت لایه‌ای که برمی‌دارید به پهنای بافتتون بستگی داره. الان ببینید با توجه به پهنای لایه‌ام، به پهنای بافتم، این ضخامت لایه منه که حالا امیدوارم تو دوربین مشخص باشه.
حالا من میام و موهام رو به 3 قسمت مساوی تقسیمش میکنم و میخوام شروع کنم به زدن بافت. فرقی نمیکنه از کدوم سمت بافتتون رو شروع کنید، چپ زیر وسطی یا راست زیر وسطی. گره اول رو میزنم. ببینید. خب حالا قفل دست به چه صورت دخترها؟ ببینید قفل دست به این شکله که شما دسته رو با 3 تا انگشتتون میگیرید، دسته وسط رو، دسته‌ای که باید بیاد زیر رو با انگشت اشاره و شستتون میگیرید و اون دسته‌ای که روی از روی شستتون میره با انگشت وسطتون محکم نگهش میدارید. این رو میگن قفل دست. اگر این دسته رو آزادش کنید دختر، این قفل دست دیگه معنایی نداره چون این دسته آزاده، شل میشه. اگر خوب مواد گذاری نکرده باشین بافتتون شل میشه. حالا من یک لایه نازک از کف سرمو برمیدارم. اینجا یه نکته رو دقت کنید. لایه من تا کجا باید بیاد جلو؟ تقریباً تا وسط بافت باید این لایه بیاد به سمت جلو. حالا یه نکته، سعی کنید، نمیگم هیچ اجباری تو کار دختران، این کار برای قشنگی بافتتونه. سعی کنید لایه هایی که دارین برمیدارین با بافت مقابلتون توی یک راستا باشه. خب که کارتون قشنگتر بشه. حالا اگر دیدید که نشد یا اگر دیدید حجم موهای مشتری رو 2 طرف یکسان نیست، یعنی شما نمیتونید این بافت رو دقیقاً مثل طرف مقابل بزنید، مثلا یک سمت سرش قبلا ریزش داشته، حجم موهاش کمتره و شما نمیتونین بیاین به اندازه طرف مقابل مو بردارید، اونجا شما هیچ اجباری ندارید که لزوماً بیاین در همون راستا بردارید و بافت مشتری رو کج و خرابش کنید. اما اگر که شد توی قشنگی کارتون خیلی تأثیر داره. خب ببینید من لایه هام رو با شونه برمیدارم که کارم تمیزتر شه. اما شما اگر ناخونتون به اندازه بلند هست که بتونید با ناخون کار کنید خب بهتره. کاملا الان از جلو مشخصه که من دارم بافتم رو چجوری میزنم. نگاه کنید لایه ها رو با دستم مرتب میکنم. این دسته روی رو با 3 تا انگشتم میگیرم، اشاره روی بافت، با همون تکنیک دسته هام جا به جا میشه. این تکنیک یکی از قدیمی ترین و به نوعی میشه گفت راحت ترین تکنیک های قفل دسته که اکثر بافتکارها و همکارهای ما دارن از این تکنیک استفاده میکنن. اما برای تکنیک قفل دسته بافت های کف سری ما روش های خیلی زیادی رو داریم. حالا این یکی از روش های این بافته، اما روش های زیادی داریم که حالا من آموزشش رو بهتون میدم. مثلا یکی از روش هاش رو توی زیرساز بافته دندون موشی اونجا بهتون آموزش دادم، اما باز هم براش یک ویدیوی جداگانه میسازم و توی پلیلیست بافت کف سری میذارم. میبینید دختران من دارم خیلی آروم این بافت رو انجام میدم که شما ببینید حرکت دست منو و اینکه تمیزی بافت رو. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که خب من چه مقدار لایه مجازم از کف سر بردارم توی هر لاینی که دارم میبافم. ببینید این بستگی به حجم گره ها و سایز گره هاتون داره. یعنی اوایل کارتون که گرهتون ریزتره شما میتونید لایه ها رو نازکتر بردارید، اما هر چقدر که بافتاتون بزرگتر میشه سایز گره هاتون به نوعی بزرگتر میشه، حجم لایه هایی که از کف سر هم برمیدارید به تبع بیشتر میشه و این قاعده کاره برای اینکه لایه هامون شیب پیدا نکنه. دخترها اگر شما بیاید حجم موها رو هی کم بردارید و این گره ها بیاد پایین اما موها کمه، موهاتون شیب پیدا میکنه به سمت گره. خب و بالعکس اگر بیاید هی لایه ها رو پهن بردارید در صورتی که هنوز گرهتون اون بالاست اما شما انقدر لایه ها رو پهن برداشتید که موهاتون از گره ها جلوتر رفته، پس شیب به سمت بالا پیدا میکنه که این موها خودش رو به گره برسونه. پس اگر که میخواید شیب پیدا نکنه کارتون، باید حجم لایه هاتون متناسب با گره هاتون باشه. یه نکته‌ای که باید بهتون بگم، این تکنیک کشش دسته هاست دخترها که ممکنه خیلی هاتون یادتون بره انجامش بدید. شما زمانی که دارین بافت میزنید اگر احیانا حین بافت متوجه شدید که لایه قبلی یک مقدار شل شده، کافیه یه کوچولو ببینید اون دسته‌ای که با بافتتون اضافه کردید رو بکشید.
الان بذارید من این گره رو بزنم. نگاه کنید. من الان میخوام بافت بزنم و احساس میکنم اینجا یه مقدار شکم داده. میام با این دستم ببینید اون لایه‌ای که اضافه کردم رو میکشم. حالا اون لایه چجوری از توی مو جدا میشه؟ در اثر موادگذاری خوب و اصولی شما. وقتی که خوب موها مواد خورده باشه دخترا، کامل لایه هایی که به بافتتون اضافه میشه از بافت جدا میمونه و با موهای دیگه‌تون قاطی نمیشه. اگر که مو مواد خورده نباشه، چرا؟ این احتمال هست که موها قاطی بشه. اما زمانی که مواد خورده هست، من یه مقدار سرمانکن ببرم جلو سرشو. زمانی که مواد خورده هست اصلا این اتفاق نمیفته و قاطی نمیشه. خب و یه نکته دیگه برای اینکه بافتتون شکم نده و سعی کنید جلوی شکم دادنش رو بگیرید، زمانی که میخواین لایه ها رو بردارید، ببینید این لایه رو من میخوام الان به دسته زیری اضافه کنم تو پشت سر. ببینید انگشت اشاره‌اش هستم و از قسمت ریشه سعی میکنم اون بافت رو بگیرم و دسته هام رو جابجا کنم و مجدد میام کشش دسته ها رو انجام میدم. لایه هام رو اضافه میکنم و جابجا. ببینید به همین راحتی این بافت تا انتها زده میشه. فقط باید شما تا انتهای بافتتون فراموش نکنید که این تکنیک قفل دست رو به همراه تکنیک کشش لایه ها خوب و تمیز انجامش بدین. حتی موقعی که میخوام هر دسته رو جابجا بکنم، باز من این تکنیک کشش دسته ها رو به صورت کاملا ناخودآگاه خودم انجام میدم. ببینید اون دسته‌ای که به بافتم اضافه میشه رو میکشم. و اما انتهای بافت، شما زمانی که به انتهای بافت میرسین اصلاً به هیچ وجه نباید دستتون رو از کف سر فاصله بدین. دقیقاً مثل نکاتی که توی بافت هلندی بهتون گفتم. کاملاً دستتون رو به کف سر چسبیده نگه می‌دارید و ببینید اون دوتا دسته آخری که به بافتتون اضافه میکنید خیلی مهمه و خیلی اون دوتا دسته رو باید تمیز بزنید. اون دوتا لایه رو باید تمیز بزنید، یعنی اصلاً فاصله‌ای نداشته باشه. خوب میکشید. ببینید دستم به گردن مشتریم چسبیده. میبینید؟ و توی هر گره باز من کشش دسته هام رو دارم. تا چند تا گره من همینجوری دستم رو چسبیده به کف سر میزنم و در آخر دستم رو آزاد میکنم. ببینید همون روش دست گرفتن رو دارم تا انتهای بافت انجام میدم. حالا اگر که خواستین روش دستتون رو عوض کنید، اینجاها یه مقدار که فاصله گرفتین تکنیک دستتون رو عوض میکنید. این دوتا تکنیک گرفتن دست رو هم من توی یک ویدیو نکاتش رو بهتون گفتم. لینکش رو اینجا میذارم. حتما ببینید و تمرینش کنید. خب حالا من تا انتها بافتم رو میزنم. فعلا بهتون پیشنهاد میدم با کش هرگیز فیکسش بکنید تا بهتون آموزش بدم که چطوری باید با موهای الیاف کار فیکس رو انجام بدین. ببینید این کامل پشت سرشه و همونطوری که میبینید من قبلا هم بهتون گفته بودم اگر متناسب با سایز گردن مشتریتون، پشت گردن مشتریتون شما تقسیم بندی هاتون رو انجام بدین، خیلی تمیز این بافتا کنار هم قرار میگیره و روی هم دیگه سوار نمیشه. اگر الان من اینجا به جای 6 تا میومدم 7 تا میزدم یا 8 تا میزدم، این بافتا روی هم دیگه سوار میشد و مشتریم رو اذیت میکرد. پس خیلی به این نکته دقت کنید. دخترها ما این بافت رو زدیم و شما دیدید که چقدر راحت میشه این بافت رو انجام داد. اما طبق معمول تمام ویدیوها یه سری نکات طلایی برای هر بافتی هست که من انتهای ویدیو میگم و الانم میخوام اون نکات طلاییش رو بهتون بگم. اما اگر که از این ویدیو لذت بردی، خوشحال میشم که همین الان کانال من رو سابسکرایب کنی، همین ویدیو رو لایک کنی و یادت باشه ما یه گروه تلگرامی داریم که اونجا خیلی اطلاعات مهمی رو با هم به اشتراک میذاریم. پس حتما عضو گروه تلگرامیمون هم باش، چون اونجا کلی اطلاعات مفید در اختیارت قرار میگیره. اما بریم برای این نکته مهمه و نکته طلاییه. ببینید دخترا، شما تصور کنید که لاین دوم رو هم بافت زدید و بافتش رو انجام دادید. رسیدین به لاین سوم. لاین سوم کدوم لاین؟ لاینی که کنار گوش مشتری قرار میگیره. این لاین یه نکته خیلی طلایی داره. دخترا دقت کنید. شما زمانی که دارین این بافت رو میزنید، الان مال من خب سرمانکنه. سرمانکنم خب گوشش انقدر بزرگ نیست مثل گوش انسان. یه گوش کوچولو براش میذارن.
اما شما زمانی که دارید برای مشتریتون بافت میزنید گوشش انقدر کوچیک نیست، یه مقدار بزرگتره. چه اتفاقی میفته؟ این بافت رو اگر شما نیارید بالا میفته پشت گوش مشتری. زمانی که این بافت بیفته پشت گوش مشتری به شدت مشتری رو اذیت میکنه، موقع خوابش، موقع استراحتش و حتی در حالت عادی ممکنه بافت اگر زیاد برجسته باشه با موی اضافه باشه در حالت عادی به گوش مشتری فشار بیاره. پس این مهمترین نکته بافت‌های اتوبانیه. دقت کنید که حتما این بافتی که دارید میزنید رو به سمت بالا بیایید. اگر که احساس کردید، من ترجیحم اینه که وسط بزنید و اگر وسط بزنید به گوش احتمالاً برخورد نمی کنید. اما اگر مشتری شما یه مقدار گوشش بزرگتر بود و شما حتی وسط هم زدید و دیدین داره به گوش مشتری برخورد میکنه، هیچ اشکالی نداره. اون یه تیکه گوش رو بافتتون رو به سمت بالا بیاین و بعد ادامه بدید بقیه بافت رو وسط بزنید. دقت کنید اینا خیلی مهمه. شما در این حال که یه بافت تمیز و زیبا میزنید باید بتونید که اون آرامش و راحتی مشتری رو هم حفظ کنید و مشتریتون وقتی ببینه بافتی روی سرش هست اما در این حال داره راحت کارهای روزمره‌اش رو انجام میده، استراحتش رو انجام میده، مطمئن باشید باز هم برای بافتش پیش شما میاد. خب من برم این 2 قسمت دیگر رو هم بزنم، بیایم با هم نتیجه بافت رو ببینیم. و اینم از نمای نزدیک بافت آفریقاییمون. بریم پشت سرش هم بهتون نشون بدم. ببینید دخترها، این نمای پشت سر بافت اتوبانیمه و همونطوری که میبینید متناسب با پهنای پس سر من اومدم 6 تا لاین بافت اتوبانی زدم. حالا شما اگر مشتریتون پس سر پهن‌تری داره میتونید تعداد این لاین ها رو بیشتر کنید و یا حتی کمترش کنید، مثلا 5 تا کنید اگر پس سرش باریکه، که این بافتا به هیچ وجه نباید روی همدیگه سوار بشه و باید همینجوری تمیز کنار همدیگه قرار بگیره. خب امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشین. مرسی از اینکه تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. مرسی از نگاه زیباتون.